کوچ کردم که دلم را به کسی نسپارم. حس خوبی است که من این همه بی آزارم. عشق احساس قشنگی است، ولی من شخصم دیدگاه متفاوت به تو عاشق دارم. یائسه نیست دلم، ذائقه‌ام احساسی است. این دروغ است که عاشق زده ای بیمارم. خوش ندارم به کسی قولی و قلبی بدهم که به یک حادثه روزی دل از او بردارم. این دلیلی است که در این سفر تنهایی از مسیری که به عشقی برسد بیزارم. در زمانی که به آخر برسد شک و فریب، بذر یک عاطفه در خاک تنم می‌کارم.